سلام به شما رهبران سازمانی که به دنبال پایداری و رشد بلند مدت هستید. شما یه دغدغه مشترک و بزرگ دارید. این برای همه وجود داره. اونم شکاف رهبریه. سازمان شما پر از متخصصای فنی و استعدادهای اجراییه. اما آیا برای پر کردن صندلی‌های مدیریتی فردا رهبران کافی رو دارید یا خیر؟ بسیاری از سازمان‌ها ترجیح میدن رهبران رو از بیرون استخدام بکنن. این کار شاید سریع باشه اما پرهزینه و البته پر ریسکه. استخدام خارجی اغلب با فرهنگ سازمان هماهنگی نداره و به کارمندای موجود پیام میده که شما پتانسیل کافی برای صعود رو نداشتید. حقیقت اینه که بالاترین بازدهی توی سرمایه‌گذاری منابع انسانی مربوط میشه به توسعه رهبری داخلی. وقتی استعدادهای درونی خودتون رو پرورش میدید، وفاداری افزایش پیدا میکنه و یه فرهنگ مسئولیت پذیری تقویت میشه. توی ویدیوی امروز ما چالش‌های تبدیل به یک متخصص عالی که اون متخصص عالی رو چطور به یک مدیر مؤثر تبدیلش بکنیم بررسی میکنیم و 4 گام اساسی برای ساختن یک ماشین توسعه رهبری داخلی رو با هم دیگه بررسیش میکنیم. تا انتهای این ویدیو در محمود بیز در یوتیوب همراه من باشید. یک متخصص ستاره کسیه که در کار اجرایی خودش بی‌نظیره. مثلا بهترین توسعه دهنده است یا مثلا بهترین فروشنده است. همیشه یه رهبر عالی به هیچ عنوان نمیشه. اینجاست که سازمان‌ها مرتکب اشتباه میشن. چند تا فرضیه رو میخوام بهتون بگم. اولی فرضیه مهارت‌های متقابله. سازمان‌ها فرض میکنن که کسی که تو شغل فنی خودش عالی باشه پس مهارت‌های لازم برای مدیریت افراد داره، اما مدیریت خودش نیازمند مهارت‌های کاملا متفاوتیه. یعنی شما مربیگری بلد باشی، بازخورد دادن بلد باشی، مذاکره کردن بلد باشی و مدیریت تعارض هم بدونی. یک متخصص عالی ممکنه که از مدیریت متنفر باشه. دومین بحث فقدان مسیر تنها برای متخصصانه. اگه سازمان تنها راه پیشرفت و افزایش حقوق خودش رو در مسیر مدیریتی ببینه، شما متخصصان فنی ارزشمند خودتون رو مجبور میکنید که مدیر بشن، حتی اگه نخوان یا برای اون سازمان اصلا ساخته نشده باشن. باید مسیر موازی متخصص ارشد، پاداش و احترام برابر با مدیریت رو شما بیاد و فراهم بکنید. بحث سوم بحث غفلت توی آموزش رهبری. مدیر جدید بدون آموزش‌های لازم در مورد اینکه چطور ارائه بازخورد سازنده انجام بده یا حتی مدیریت عملکرد بلد باشه مستقیما وارد تیم میشه و در بهترین حالت یک فرد اجرایی پرمشغله باقی میمونه، نه یه رهبر الهام بخش. برای پر کردن شکاف رهبری و تقویت مسیر جانشینی باید ساختارهای زیر رو که بهتون میگم و شما ایجاد بکنید. اولین مورد شناسایی استعدادهای با پتانسیل بالاست. باید به طور منظم و عینی کارمندایی رو که دارای ظرفیت رهبری و تمایل به اون هستن رو شما شناسایی بکنید. معیارها باید فراتر از عملکرد فعلی باشن و شامل رفتارهای رهبری، مثلا حل تعارض بتونه انجام بده، مربیگری همکارا رو بتونه پیش ببره و مالکیت مسئولیت پذیری داشته باشه. بحث دوم پیاده سازی مدل توسعه است. بهترین روش توسعه رهبری روی 3 پایه استواره: تجربه، تعرض و آموزش. تجربه میگه 70% یادگیری از طریق واگذاری پروژه‌های توسعه‌ای، رهبری تیم‌های متقاطع و حل مشکلات واقعی سازمان به دست میاد. توی بحث تعرض 20% یادگیری از طریق مربیگری توسط رهبران ارشد و قرار گرفتن در معرض تصمیم گیری های سطح بالا اتفاق میفته. و بحث سوم بحث آموزشه که 10% یادگیری از طریق دوره‌های آموزشی رسمی، کتاب‌ها و کارگاه‌های مدیریتی اتفاق میفته. اما سومین مسئله تعریف نقشه راه جانشینی و شفاف سازی اونه.
برای پست‌های کلیدی باید یک نقشه جانشینی تهیه بکنید. این نقشه به هیچ عنوان نباید اصلا مخفی باشه. به کارمندایی که توی مسیر رهبری هستن شفافاً بیاد اعلام بکنید که به دلیل نشون دادن پتانسیل توی یه برنامه توسعه رهبری رو مثلا ما شما رو قرار دادیم. این شفافیت وفاداری اونها رو به طرز وحشتناکی افزایش میده. بحث چهارم بحث مربیگری روی محور بازخورده. مهمترین عامل در رشد رهبری فرایند ارائه بازخورد سازنده و مستمره. مدیرای فعلی باید به عنوان مربی یا همون کوچ عمل بکنن و رهبرای آینده رو در موقعیت‌های واقعی در مورد مهارت‌های نرم و رهبری بیان مدیریت بکنن. از ابزارهای بازخورد 360 درجه برای این کار هم میتونن استفاده بکنن. خیلی طولانی شد، میدونم این ویدیو خیلی زمانش فکر کنم طولانی شد. بذار یه جنبندی داشته باشیم در مورد بحث امروزمون. توسعه رهبری داخلی گرونترین سرمایه گذاری به هیچ عنوان نیست. گرونترین سرمایه گذاری نادیده گرفتن شکاف رهبریه. پرورش رهبرها از درون تنها راه برای تضمین اینه که فرهنگ، ارزش‌ها و استراتژی‌های سازمان شما تو نسل بعدی رهبری پابرجا بمونه. ازتون خواهش میکنم همین امروز با مدیر منابع انسانی خودتون 3 تا پست مدیریتی حیاتی توی سازمان رو که جانشینای احتمالی اون اصلا آماده نیستن رو بهت شناسایی بکنید. بعد یه برنامه 6 ماهه بذارید که توی حوزه مثلا مربیگری و تجربی باشه. مثلا 70% بیاد روی این زمینه زمان بذارید. برای 2 تا کاندیدای داخلی با پتانسیل بالا برای اون پست بیاد تعریفش بکنید تا ببینید چه اتفاقی در 6 ماهه آینده توی سازمان شما رخ میده. ممنونم که این زمان رو صرف تقویت رهبری برای آینده سازمانتون کردید. خیلی ممنونم از همراهیتون با کانال محمود بیز در یوتیوب. برای همتون آرزوی شب و روزی خیلی خوب و خوش رو دارم. موفق و پیروز باشید. خداوند یار و نگهدارتون.